مثل که اکثر مسلمان ها نماز نمیخوانند، خیال میکنن که نماز مهم نیست. دل ما مهم است. دل ما پاکیزه باشد شد. روحکتان سیاه کرده بگو دلاتون. دل در اسلام قدر ندارد. نزدیک او درخت شد. وقتی که به او درخت نزدیک شد، هم به وسوسه شیطان، همون شیطانی که تو را برادر عزیز فریب داد ایستاده است. چه گفت؟ فلما ذاق الشجره بدت لهما سواتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. وقتی که به او درخت نزدیک شد با حوا دستشانده گرفته بودن، حالا شاید ناخورده بودن که پروردگار فرمان داد تمام لباسهای جنت از بدن آدم و حوا ریخت. آدم و حوا لچ مادرزاد شدن، شرمنده شدن. اثر گناه رو دیدی؟ شرمنده شدن. لچ مادرزاد از خجالت و شرمندگی در پیشگاه خدا برگ درختها را گرفتن و در شرمگاه هاشون موندن که ما از خجالت رهایی یابیم. خداوند خطاب کرد: آدم شرمنده، کجا میگریزی؟ کجا پنهان میشوی؟ من به تو نگفته بودم شیطان دشمنی توست، گپی او رو نگیر؟ من به تو نگفته بودم که شیطان های انسانی و جنی دشمنان شما هستند؟ ای بندگان من، برای دموکرات ها نروه، برای کمونیستان نروه، برای قرآن و محمد روه. نگفته بودم؟ من نگفتم شیطان به شما دشمنی آشکاراست؟ اکنون دیدی دشمنیشه؟ آدم برای یک کمبودی از جنت بیرون شد، از رحمت خدا دور شد. 40 سال آدم اشک ریخت، 40 سال بیابان به بیابان ناله کرد، طواف میکرد. بعد از 40 سال ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. بعد از 40 سال حبیب دلها محمد شفیع کرد، به خاطر گناهاش خدا با گناهش گذشته توبهش قبول کرد. ببین، برای یک خاطر امر خدا رو ترک. تو عزیز من در یک روز 5 بار امر خدا رو ترک میکنی. در نماز بامداد که شد صبح، خدا به تو فرمان میده بنده من خیر نماز خوان. وقتی نماز پیشین درآمد باز علاهده فرمان میده بنده من خیر پیشین خوان. نماز عصر وقتش درآمد با فرمان از بالای عرش صادر میشود بنده من نماز عصر خوان. شام شد با فرمان صادر میشود، خفتن شد با فرمان صادر. 5 بار در یک روز خدا برای بندگانش فرمان میده نماز خوان. کسانی که نماز نمیخوانن 5 بار فرمان خدای خدا، فرمان مربی خدا، فرمان آفریدگار خدا اطاعت نمیکنند، قبول ندارند. این حالشان چیست؟ یک فرمان رئیس جمهور اجرا نکنند، همش خواب نمیبرد. رئیس های ناحیه او چسکوایا و این و شب و روز میجمعند. 5 بار فرمان میده خدایی که گیت رو به خاک یکسان کرد. 5 بار فرمان میده خدایی که اروپا رو در زیر برف گوتانید. بنده هاش نماز نمیخوانن، با میگه ما بنده خداییم. چی میگوید؟ عزیز من، شما دو توجه دارم. من خداوند شما را شاید به این صحبت من دلتان ملایم کند و ترس خدای قهار در دلت پیدا کند. اهل نماز شوید. جد تو آدم بهشتش جای بود، قدسیان کردند و بهر او سجود.
یک گناه نکرده گفتندش تمام، مذنبی مذنب برو بیرون خرام. یک گناه تو در یک روز 5 گناه میکنی، با این گناه هم گناه های هزل نیست. والله کسی یک نماز ترک میکنه قصدن نمیخوانه برابر زنا کردن است، برابر آدم کشتن است. یک گناه نکرده گفتندش تمام، مذنبی مذنب برو بیرون خرام. تو گمان داری که با چندین گناه، این قدر گناه هر روز چقدر نافرمانی خداست. تو گمان داری که با چندین گناه، داخلی جنت شوی ای روسیا. الان فرصت داری برادر عزیز، تو خدای مهربان داری که به تو خطاب دارد، تو رو فریاد کرد ایستاده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون. ای مؤمن گمراه، ای مؤمن فریب خورده، ای مؤمن در دام شیطان افتیده، ای مؤمنی که هوا و هوس و امید تو رو فریب کرده است، بیا بیا پیش من، بیا بیا توبه کن، من توبه تو رو قبول بکنم. الان خدا تو رو خطاب داره، بیا الان بعد از نوار تماشا کردم، والله توبه کن. خدایا گم هم به جانم جبر کردم، خدایا من دیگر نمازم قضا نمی کنم، خدایا این جسد ناتوان من طاقت عذاب تو ندارد. هزاران توبه کردم. رو به مسجد بیار، رو به نماز بیار، والله خدا گناهی تو رو میگذرد. والله خدا تو رو مانند این نوع از مادر تولد کردگی بار این گناهات همش میگذرد، به شرطی که توبه نصوح کن. یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبه نصوحا. محمد الله دادر عزیز، خداوند شما را عمر پربرکت یاد، فرزند خوب صالح برای پدر و مادر شوی. خوب اگر مبادم پدرت با وجود این نصیحت ها را تماشا کردن و شنیدن باز هم نماز نخواند، من از شما خطی مادرت التماس میکنم او را حرمت کنی، او را عزتش بجا بیاره، او را کلوچاش پیش پامون، او را پدر جان گفته خطاب کن، هر خدمت فرمت اجرا کن، زیرا خدا به شما سپارش داده است و صاحبهما فی الدنیا معروفا. برای پدر و مادر اگر چی کافر هم باشد شما خدمت خوب کنید. دعا کنیم پروردگارا به خاطر این دادر عزیز ما که برای پدرش التماس دعا و هدایت کردی، خداوندا این دادر عزیز ما را همراه با برادراش و رفیقاش تنی صحت عمر دراز و رزق فراخ نصیب کنه. خدایا دعای ما گناهگارا و این جوانای زیبای ملائکه صفت فرشته خور خدایا در حق این پدری به نماز اجابت کن. تو مقلب القلوبی، تو هزاران هزاران کافرها را در اروپا خدایا با دعوت به اسلام مشرفشان کردی. دل این بنده هم محبت نماز و مسجد در دلش بیدار گردان. آمین یا رب العالمین.